ما گرفتی. من ایرانم و تو عراقی، چه فراقی چه فراقی. بگیر از دلم یه سراغی، چه فراقی چه فراقی. آدم این کاروانا رو که میبینه، این جوونا رو که میبینه، قلبش میشکنه که چرا توفیق نداره در ایام 40 شرکت کنه. ائمه ما گفتن اگه نمیتونی بری زیارت، وایسا رو به قبله به ابی عبدالله سلام بده، زائر حساب. دوری و دوستی سرم نمیشه و هیچ کجا واسم حرم نمیشه و از تو دورم باورم نمیشه و دارم میمیرم. کربلا واسم ضروری حسین 40 اوزام، چجوری حسین کار من امسال، صبوری حسین دارم میمیرم. خدایا چی شد 40 رو از ما گرفتی. خدایا هر چی رو از ما میگیری بگیر، اما گریه رو از ما نگیر. من ایرانم و تو عراقی، چه فراقی چه فراقی. جوونیم فدا سر ساقی، چه فراقی